درود دوستان، پارت 19 آموزش فوق حرفه‌ای دازینگ هستیم. دازور علی هستم. مباحث امروز بسیار مهم هستن. قلعه های باستانی که راه های دروازهای ورودی دارن، اتاقهای پنهان دارن، اتاقهای خزانه دارن، راه های فرار و اتاقهای مخفی. با ما باشید عزیز. مبحث ورودی ها و بارهایی که پنهانن در قلعه های بزرگ. این قلعه الان شاید 50 در 50 یا شاید 80 در 80 قلعه بسیار بزرگی هستش. مبحث امروز نوع بار درون قلعه ها چطور بزنیم، بغلای دیوار چطور بزنیم و دوستان عزیز حجم بار و ابتدا و انتهای نقطه بار که جنسی که تو قلعه هست چطوری قایم شده. بافتش دیوار سنگ ساروجیه دوستان، بسیار بافت سفت و سختی هستش و بسیار قلعه باستانی. شروع میکنیم دوستان. دیوارهای عریض و طویل این سازه باستانی، این قلعه باستانی شروع میشه همینطور که ما بیایم جلو دوستان. این ادامه داره، یک قلعه مستطیل شکله دوستان، قلعه مستطیل شکلی هستش که ما باید کلن این آنالیز کنیم. اینجا احتمالاً ورودی‌های قلعه بوده باشه. اینا همه دیوارای قلعه عزیزان. این جاها باید خیلی دقت کنید. اینا اتاقک‌های خود قلعه. یه اتاق، این دو اتاق، حالا نمیشه بگید ورودی هن چی هن. این اتاقای بزرگ، این اتاقای بزرگ دوست عزیز و جالب تر از همه دیواره های بسیار، دیواره های فوق محکم، فوق العاده محکم و چهار گوش قلعه هستش عزیزان. ما میاییم بالا و اینجا رو هم رد میکنیم دوستان. یه سری حفاری های مبتدیانه هم زدن اینجا. اینا حفاری افراد مبتدی هن که به صورت مبتدی دست میزنن و همچنین دقت کنید این یه اتاق قلعه است، این دوتا، این سه تا، همینطور تا بریم پایین. حالا مبحث چطور آغاز کنیم دوستان. نکات ظریفی که من میگم شما دقت کنید. شاید یکی بگی چرا ای تماس به یه مطلب و 10 بار میگی. دوست عزیز، موفقیت مال کسیه که کنش و واکنش آنتن ها رو دقیق بدونه. یعنی دازینگ با کنش و واکنش آنتن، اینا رو باید درک کنید دوستان. یعنی سرعت آنتن واسه یه دازور حرفه‌ای فوق العاده مهمه. اینو به ذهنتون بسپارید. ما الان شروع به زدن میکنیم. ما چون الان وسط قلعه هستیم دوستان، ما یه سری محدودیت ها هم داریم که خودتون دیگه باید در جریان باشید دوستان عزیز. خوراک گذاری، شما طلا و نقره مراکی جاهای بسیار حساس دیگه جزئی دوتا فلز بقیه را قیچی کنید. الان اگه دقت کرده باشین ما یه سنس میکنیم، دستمون پشت آنتنا. اولین کار که میکنیم اتاقه که کوچیک قلعه رو اول یه دستگاه میزنیم دوستان. میزنه چیزی نیست. یکی دیگه هم دوستان اینجا میزنیم، اینم میگه که چیزی نیست. یکی از رو به رو میزنیم دوستان، اینم همینطور دوستان. برمیگردیم اتاقا. این 3-4 تا اتاق توی مسیرن، یه آنتن کافیه برای همه اینا. یه سنس دقیقاً 60 تا را بعد از اینکه آرامشتون رو حفظ کردین، احساس تعادل زیاد کردین، ریلکس بودین و تراز کامل، اقدام به برداشتن دست آمد. این مسیر هم چیزی نداد دوستان. میریم این مسیر، این مسیر هم چیزی نداد دوستان. الان فعلا خوراک نقره است، ما خوراک طلا هنوز دوستان ندادیم. ببین عزیزان، اینجاها رو ما زدیم و تهی از فلز نقره هستش دوستان. یعنی سرعت واکنش دستگاه رو شما دقت کرده باشین. با ما باشین.
سوال هم نقطه کلیدی دقت کنید، هم سوال بسیاری از دوستانی که حرفه‌ای سوال میکنن و من لذت میبرم تو مبحث دازینگ. دوستان ما ابتدا و انتهای کارمون اگر بار داشته باشه و درون یک اتاق اینطوری ساروجی، حالا هر بافتی قبری چیزی باشیم، مقبره های باستانقار، هر جا این قلعه است، ما اگر دستگاه زدیم، ببین الان این حرکت دستم آموزشیه، من از آنتنای آموزشی چون الان خوراک نقره دادیم جواب نداد، بعدش طلا میدیم که ببین جریان چیه. ببین دوستان ما اینجا طوری کار میکنیم وقتی شما ابتدای کارتون ضربه در اول داد، یعنی شما به اول دیوار خوردین. ببین این سازه است، وقتی شما ضربه در داد و جنس بود شما یه ضربه در اینجا دارین و وقتی که میاین جلوتر دستگاه شروع میکنه پس کن، من الان بحث آموزشه، میاد قفل میشه ابتدای کار، ابتدای ورودی یه ضربه در، بعد هرچی بیام جلو رو به جنس قفل قفسه سینه داریم. همینطور آروم آروم که ما بریم جلو، آروم آروم بریم، فرض الان قفل شده، ضربه در اول چیزا به من داد ورودی اتاقک، هر چیز ساز باستانی قبر، حالا هر چیزی هست که زیر زمینه ولی تو دیواره هست، توی 4 دیواریه. ابتدای کارا که بمون داد ضربه در اولو، بعد میایم قفل قفسه سینه انجام میدیم، رو قفسه سینه آروم حرکت میکنیم تا جایی که بخواد ول کنه. مثلا جایی که بخواد ول کنه یه ضربه در میده، تا رفتیم که دیگه خواست کامل برگشت و دستگاه ول کرد، بر میگردیم ضربه در دومم با توجه به دیوارمون به دست میاد. این دیوار حالا پس کنید ابتدا اون انتهای کار، دوباره یه ضربه در دوستان اینجا میاد که ابتدای دیوار کارمون رو نشون میده، دوباره رو به برگشت استراحت کردیم، همینطور که بیام جلو قفل میشه رو سینمون تا بیایم دقیقاً رو هدف و انتهای کار. حالا مبحث حجم کار، مبحثی که حجم کار چقدر باشه مهمه. هرچی شما قفل سینه‌تون بیشتر باشه بین 2 ضربه در اول و آخر یا 4 ضربه در شمال جنوب شرق و غرب، هرچی شما قفل سینه هاتون رو قفس سینه بیشتر باشه، حجم بار یا بیشتره، فرض کن مثل یه تابوته، یا ریختن مثل یه مجموعه سکه که ریخته باشه، یه ظروفی یا حالا چیزایی فرش شدن، یا حالتهای ایطوری جنس بزرگ و سنگینی هستش، وقتی دستگاه میاد رو سینه دقیق قفل میشه و شما خیلی هم رو سینه قفل، مثلا شما اگه 1.5 متر 2 متر روی هدفی قفل کردین راه رفتین، شما بدونین با جنس سنگینی مواجهین. دوستان این را تو ذهن مبارک داشته باشین. ولی اگر یه جایی رسیدین قفل کرد و چند ثانیه بعد مثلا اونجا باز شد، شما اینطوری فرض کنید یه شمشیری زیر مدفونه، یه شمشیر طلا اصلا زیر خاکه، اگه این شمشیر عمودی باشه دستگاه بر اساس ابعاد نوک که میزنه کم حجمش کمه شاید روش رد شه، ولی اگه شمشیر به صورت مثلا عمودی باشه تو دل خاک، بس چیزه از ابتدا تا انتهاش دستگاه قفل میکنه، شما میفهمید جنس بزرگه. حالا این که من میگم شمشیر به صورت عمودی باشه، افقی که باشه زیاد میگیره از ابتدا انتهای زیاد، ولی اگه عمودی باشه خب این مثاله، احتمالش کمی که مثلا یه شمشیری عمودی زده باشن مثلا تو گل دف باشه. ولی پس میخوام باز کنم براتون، هر چیز جنس بزرگتر باشه دستگاه قفل رو سینه‌تون همطور که دارین حرکت میکنین باهاتون میاد جلو، شما میفهمید که چقدر چیز بزرگه حجم بار. الان این دیواره که ما بگیریم شما ببین آقا این دیوار فرق کن سازمونه و یه جنسی هم اینجاست، من از اینجا که قفل کنم دوستان طبق این دیوار زیر، من اگر اینجا قفل کردم اینجا باز شد، شما بدونید یک چیزی توی 1 متر در 1 متر هست، شما ابعاد 1.5 در 1.5 در میان به جنس مورد نظر میرسید. ولی اگر از اینجا 2 متر فرض کن قفل کرد دستگاه، شما بدونید با یه جنس سنگینی برخورد کردید، چون شدت قفل رو سینه رو قفس سینه زیاده. ببین من از ابتدای اتاقم در نظر بگیرید، اتاق قلعه رو، حالا شما فرض کن من اینجا زدم، دوباره تاکید میکنم ضربه در اول داد،
ضربه در اولو که داد اومدم جلو، دیگه قفل من شروع میشه. من فرض کن همین تو قفلم آروم میام قفل اینجا میخواد باز بشه. من حجم بارم رو میدونم با توجه به سرعت آنتن ها، با توجه به کنش آنتن ها که شلاقی میخورن، میفهمم که جنسم فوق العاده سنگینه. دوستان این ذرات و این چیزا رو تو ذهنتون دور کنید. وقتی دستگاه دازینگ به جنس باستان برخورد کنه فوق العاده قدرتمند عمل میکنه و حجم بارم همینطوری که من رو سازه خدمتتون این سازه ساروجی دارم توضیح میدم مثل اتاقه، به ذهن بسپرید. چنانچه بازم میگم بین 2 تا ضربه در و 4 تا ضربه در شما ابعاد اتاقتون رو در میارید. یه ضربه در شمال، جنوب، شرق، غرب ابعاد و قفل تو سینه هرچی بیشتر باشه بار شما اون هدفی که زیر خوابیده بزرگتر و سنگین تره. دوستان همراه باشید. همراهان ببینید الان این تقریبا 2.5 یه نقره چند گرمی هست، شاید 2-3 گرم نقره باشه. ببینید عزیزان ما این الان تو یکی از این حفاری های مبتدی قرار دادیم. ببین ما الان میخوایم بزنیم، ببین دستگاه زدیم عمل کرد، آروم میایم جلو قفل که شد ما رو هدفیم. حالا شمال جنوب شرق غرب شد دیگه ما توضیح دادیم، خودتون زحمتشو بکشین. الان ما به ازای رو نقطه میخوایم عمق بزنیم. ببین دوستان این 1.5 تقریبا 2.5 از 3 یه 40 سانت زیر 3 دیگه دستگاه قفل کرده وایساده. دوستان الان دقت کرده باشین 2 گرم یا 3 گرم نقره قفل شده، اصلا دستگاه آف کرده وایساده. من دقیق رو نقطم 2.5 متر، حالا 20 سانت اختلاف بالا پایینش یا 2.70 یا 2 مثلا 50. شما اینو در نظر بگیرید منفی 20. اینو اگر دقت کرده باشیم ما الان میکشیم بیرون. ببین دوستان ما کشیدیم بیرون، نقره رو کشیدیم انداختیم پشت سرمون، همون مکان. ببین برگشت آنتن دوستان چطور، همون مکان. ببین عزیز چیزی رد نزدیم. دوستان این عمق گیری درونه چیزا را دقت کرده باشین، درون اتاق. حالا این چه 10 متر باشه دازینگ نه عمق واسش مهمه، نه عزیزان من، نه حجم و اندازه، همه رو میزنه. دوستان عزیز ما الان یه تعویض خوراکم انجام میدیم، با ما باشید. ما تعویض خوراک انجام دادیم. الان طلا جایگزین نقره، محدود نقره نداشت، ما یه طلا جایگزینش میکنیم. حالا یه مبحث هم هست، سری قبل اگه نقره بود و شما 7 جوش هم تو این منطقه بود باید 7 جوش رو میزد. پس نه 7 جوش هست نه نقره، چون 13% از فلز 7 جوش هم نقره بود. این هم در جریان باشید. در شما هم با طلا هم با نقره 7 جوش رو میتونید بزنید. دوستان من الان خوراک عوض کردم، طلا دادیم به دستگاهمون دقیقا رو خود قلعه تو زاویه پایین قلعه واسادیم که بسیار قطوره. اینم تهای ظرفی بوده که ظروف باستان که اینجا فراوان ریخته است. خب دوستان ما یه خوراک میزنیم، دستامونم تمیز میکنیم و خب شروع. ببین دوستان ما الان با طلا یه رد یا بی دقیق اینجا دیواره رو کلن بیرون قلعه رو میخوایم بزنیم. دوستان خبری نیست. ببین دوستان دیگه ما معذوریم، حالا خیلی چیزا رو نمیتونیم بگیم. با طلا یه ردی به ما داده، اگه دقت کرده باشین و فوق العاده هم حرفه‌ای متوجه این که با دهنه آنتنا ما چی گرفتیم. با ما باشید دوستان. دوستان دوباره با خوراک طلا همین دیوار بسیار قطور قلعه رو میزنیم. دوستان اینجا چیزی به ما نداد، ما الان رو کل قلعه مسلطیم. دوستان اینجا هم چیزی نداد. دوستان اگه دقت کرده باشین یه نقطه اینجا به ما داد و ما خیلی معذوریم دیگه، بعضی چیزا گفتنش واسه ما محدودیت داریم. عزیزان شما به راحتی هرچه تمامتر
یه قلعه رو میتونید به بهترین نحو و بهترین آنتن زنی طی 10 دقیقه الی 1 ربع پاکسازی کنید. دوستان با ما باشید.